دوستم کسی برم را نداد. سالم بعد از یه اجتماع سخت روزگار لعنتی میگیره انتقامش. زدی به هر دری و امید داری وامشه، میاری رازدار دلت بازنامشه. امیدواری تو بکی دلتم اشکنن و بگن هستی گوشگیر. یک سی میگه برت نمیتونی خوب بشی، تا کنج خانه موندی زل زدی تو به چی؟ شرمنده قلب من اگه که میزنم و چند لحظه گپته. یادم های فانی کم رنگ ارزشه، هر چقدر خوبی کنی خنجر ده دستشه. دل من میگیره از تو و از خودم، از شبایی که میگذره با الکلم. نمان باور کنم هر چقدر که سرد شدم بازنده نبودم، من هی باز از سر میرم. چقدر تو ساده ای در دنیای واقعی، گلتم میچینن و شرم سار ساقه ای. بستر به دست باد زندان لحظه ها، خودت حبس نکن تو میشوی قهرمان. حال مره کسی درک نمیکرد اینا دست سرم میزنه هر دقیقه. روح من از درم رد مریضه، چرا تلاش هایم شده کم نتیجه. هر کاری میکنم بند نمیشم، من که همیشه خوب کردم بندگیته. میفهمم نباشی حل نمیشه، خدا بدون دست هایم سرده بشه. یک روزایم تکراری سخانه برم دلگیره، نخواست جان من و هر لحظه میگیره. تنهایی را دل من تمشه چشیده، زربر ازت بر مرگی کردم خشی کرد. میزنم توهم وقتی درخت امیدم تبر خورد. بالاخره میگیرم روزی انتقامم از تو. دنیای بی معرفت زخمای جیگرم است، تنهایی دلگیر شدم لحظه های بی سر و ته. این زندگیم خوب ببین، دار و ندارم رو هواست. از بس که بد تا میکنی حالم مثل روانی هاست. بی تو همش لج میکنم با قلب و احساس خودم. حتی ببین با خودمم دشمن تر از دشمن شدم. رفت و برا مرسی شد دردایی که تو سینه ریخت. حالم مثل آتیش اون چوبم تو این شومینه ریخت. دیروزمون یادت بیاد اون خاطرات مشترک، تقصیر کی بوده بگو امروز اگه خورده ترک. یادم بره پریشونم با این دروغ خنده دار. چند روزی رو میگذرونم، موهامو میبندم شاید یادم بره پریشونم با این دروغ خنده دار.